صبح بخیر. گاهی نه گریه آرامت میکند و نه خنده، نه فریاد آرامت میکند نه سکوت. آن وقت با چشم اشکالات روبروی آسمان میکنی و میگویی خدایا تنها تو را دارم، تنهایم نگذار. آموختم که وقتی ناامید میشوم خداوند با تمام عظمتش ناراحت میشود و عاشقانه انتظاری میکشد که به رحمتش انتظار شود. بگذار ابر سرنوشت هرچی میخواهد ببارد ما را، چترمان خداست. از زندگیم ناامید نیستم، چون خدایی که به خاطر لبخند دادن به گلها آسمان را میگریاند، همان روز برای خرسندی من هم کاری خواهد کرد انشاءالله. زمین در زیر پا دارم همین بس، به طور سر سما دارم همین بس. نمیگویم ندارم مهربان، خدا دارم همین بس.